خدمترسانی با صفت با دسترسی سوزشواری بخطر برای نقلیات شما. این امکانیت در اولین نقطه سوزشواری جمعیت دارای مسئولیت محدود گازپروم نفت تاجیکستان در ناحیه فیض‌آباد به میزاجان پیشنهاد کرده می شود. ضمن افتتاح نقطه سوزشواری در ناحیه فیض‌آباد، نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و شرکت گازپروم نفت تاجیکستان اشتراک کردند. با میزاجان 5 نوع سوزشواری از جمله بنزین، سوزشواری دیزلی، گاز مایع خوش‌صفت پیشنهاد کرده می شود. رانندگان و مسافرانی که همه روزه توسط ناحیه فیض‌آباد رفت و آمد می کنند می توانند از سوزشواری شرکت گازپروم نفت تاجیکستان در ناحیه فیض‌آباد استفاده برند. با میزاجان کارمندان صاحب تجربه شرکت خدمت بلند می رسانند. خریداران مبلغ را می توانند توسط کارت و برنامه مخصوص الکترونی شرکت که در تلفن‌های موبیلی جای کرده شده است پرداخت نمایند. زیادکنی عدد شبکه‌های نقطه‌های فروش سوزشواری گازپروم نفت یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک فعالیت شرکت ما میباشد. با راه‌اندازی شدن فعالیت نقطه‌های فروش سوزشواری در ناحیه فیض‌آباد، رانندگان این منطقه نیز امکانیت پیدا کردند که به سوزشواری با صفت استاندارد یورو 5 دسترسی داشته باشند. همه میزاجان ما میتونند از خدمترسانی نوع رقمی یعنی کارت ویرتوالی برنامه اسمانگردانی ما همسفریم در زمینه موبیلی استفاده نمایند. برنامه مذکور امکانیت میدهد که بلهای ضمن خرید سوزشواری از نقطه‌های فروشی ما به دست آمده را جمع نموده در آینده با استفاده آنها خریداری سوزشواری و مالهای مغازه را پرداخت کنند. این تدبیر مهم امکانیت می‌دهد که مسافران در زودترین فرصت مبلغ را پرداخت نمایند و به سفر خود ادامه دهند. بعد به فعالیت آغاز کردن نقطه فروش سوزشواری گازپروم نفت تاجیکستان در ناحیه فیض‌آباد 20 نفر با جای کار تامین کرده شدند. در اینجا بغیر از تامین نمودن رانندگان و خریداران با سوزشواری به میزاجان دیگر نمود خدمترسانی ها نیز پیشنهاد می‌گردد. در داخل نقطه سوزشواری همچنین مغازه و قهوه‌خانه نیز موجود است. به میزاجان از جانب کارمندان خدمت با صفت رسانیده می شود. همزمان رانندگان می توانند همه گونه روغن محرک را در اینجا پیدا نمایند. با فعالیت آغاز نمودن نقطه فروش جایهای نوی کار را برای اهالی محلی فراهم می آورد. ما باوری میزاجان را نسبت به صفت محصولات و خدمترسانی خود قدر و احترام می نماییم و در آینده نیز برای در چنین سطح بلند انجام دادن فعالیت و خدمترسانی تدبیرهای عملی می اندیشیم. سمت مهم فعالیت شرکت اساساً زیاد نمودن نقطه‌های فروش سوزشواری بوده. کارمندان تلاش می‌نمایند که در آینده رانندگان را با سوزشواری اعلی‌صفت تامین نمایند.